میگن زندگی قمار، انسان یا میبره یا میباخته، ولی من قمار نکردم. چون زندگی مدت هاست که توی یه چهار دیواری سیاه و غم زده میرم، بارها فکر کردم که شاید من به خاطر غمهام زندم، غمهایی که بعضی اوقات خودمم گمشون میکنم. ولی نه، گوش کنید، صدای سوت قطار رو میشنوید؟ قطاریه که من الان از آبادان میرسم. همین حالا قطار ما وارد ایستگاه شده. خواهی من به یک مقصد معین معلوم شده پیاده میشم، ولی من بدون هدف و بدون اراده پیاده میشم. چون دکترها تجویز کردن برای بهبود ناراحتی های روحی مسافرت کنم، دکترها سعی میکنن منو زنده نگه دارن. اونا میگن این شوک روحی که به من وارد اومده ممکنه عواقب وخیمی از قبیل جنون و دیوونگی در بر داشته باشه. عموم و زنموم توی ایستگاه به پیشوازم اومدن، ولی اونا میخوان مثل دیگران به من تسلیت بگن که قصه نخور. ولی آخه آیا ممکنه؟ آیا ممکنه؟ نمیدونم چی بگم، از همه چیز دنیا خسته شدم. اطرافیان میگن دنیا خیلی وسیعه، دنیا خیلی دوست داشتنی. حرفای قشنگیه نه؟ ولی من دلم نمیخواد باور کنم، برمیستم که باور کنم. شاید من وجود ندارم، شایدم این سایه من باشه که شما ها میبینید، سایه از گذشته های سیاه و در هم ریخته یک زن. علی چمدونا رو از ماشین بیرون بیار. بیا جونم، خیلی خسته ای. خدا بیامرزدش. باور کن من عمود از شنیدن این خبر خیلی متاثر شدم. تقدیر بود، چه میشه کرد؟ خدا بزرگه، تو نباید خودتو ناراحت کنی. آروم باش دخترم، این مصیبت همه ی فامیل ما را داغدار کرد. میدونم برات خیلی گرون تموم شده، اما جلوی تقدیر و سرنوشت رو نمیشه گرفت. تو باید تحمل بیشتری داشته باشی و گذشته ها رو فراموش کنی. چطور میتونم فراموش کنم؟ من باید برای همیشه بدبخت باشم. نه، همه ما در غم تو شریکیم. محمود شوهر مهربان تو خیلی زود از تو جدا شد. ببین، همیشه آرام و خندان بود. من متحیرم، آخه چطور این پیش آمد اتفاق افتاد؟ این پیش آمد هر وقت یادم میاد مثل اینکه دیگه چشمم هیچ جا رو نمیدید. یه روز از مثل همیشه از خونه بیرون اومد، اون خیلی میگفت و میخند، سرحال بود.
یادت باشه دو ساعت جلو اینه واسی هم. چی دو ساعت؟ همه سه ساعت. بچه بریم بالا. آره محافظا سعید، این دفعه نوبت باخت توه. آخرش هم همینه. پروین جان مثل این که حالت خوب نیست، بلند شو بریم. چیه تو پروین جان؟ چی شده؟ دارم دیوونه میشم، نمیدونم خوابم یا بیدار. چرا این حرفا رو میزنی؟ مگه چی شدی؟ پسرک اعصابش ناراحته، بلند شو بریم استراحت کن. دیشب واقعی عجیبی رو دلم میخواست زمان از حرکت میستاد و یا لاغر چشمام هیچ جا رو نمیدید، ولی گویا حقیقت بود، حقیقتی که نمیخوام باور کنم. میدونید چرا؟ چون دیشب محمود رو دیدم، خودش بود. تمام خاطرات گذشتم رنگ گرفتم، مثل که خواب میدیدم، اما نه محمود نبود، شبهی از اون بود، مرد دیگه با افکار و احساسات بود. ولی نمیدونم چرا در مقابل من قرار گرفت. شاید خدا میخواست منو مسخره کنه و قدرتشو بروخم بکشه. دارم دیوونه میشم، حتی صداشم شبیه محمود بود. وقتی که آواز میخوند چشمامو بستم، فکر میکردم اگه دوباره باز کنم رویام تموم میشه، ولی اینطور نبود، چون هیچ اتفاقی نیفتاد و همینطور در مقابل من آواز میخوند. خواستم برم به طرفش ازش بپرسم که آیا محمود منو میشناسه یا اینکه خودشه، ولی ترسیدم خیال کنه من دیوونم. دستانی عموم و زنم و مواظب من بودم، تو مشکل عجیبی دست و پا می زدن، تا اینکه بالاخره اون با دوستاش رفت. ولی چشمای من تا آخرین لحظه بدبغش می کردن. اون رفت ولی غمهای من باقی موند، مثل گذشته. دلم میخواد دوباره ببینم، به چشماش نگاه کنم. ما کجا؟ چطوری؟ آه فهمیدم، امشب تنها میرم به همون کافه، شاید دوباره اونجا ببینم.
فعلا یه قهوه ترک. مدتیه که انتظار میکشم ولی از اون خبری نیست. همه اومدن، رقصیدن، پایکوبی کردن، خودشون تو بیخبری فرو بردن. آخر سرم مست و بیخبر کافه رو ترک کردن رفتن. فقط من موندم، تنهای تنها. شاید ماجرای دیشب همش خواب بوده، شایدم اصلا نیاد، ولی من باور نمیکنم. مثل اینکه قبلا همدیگر رو میشناختیم و با هم وعده گذاشته بودیم. در سالونی که تا چند لحظه پیش جمعیت موج میزد الان هیچ خبری نیست. مستخدمین کافه صندلی ها رو جمع کردن و به من با نظر عجیبی نگاه میکنن، ولی من باز هم بدون اراده انتظار میکشم. بدامن بگو چطور شد. خانم آروم باشه، سعی کنید روحیه خودتون رو دست نده. چی میگی دکتر؟ گفتم آروم باش. متاسفانه مریض شما قبل از رسیدن به بیمارستان. چی؟ آروم باشید.
بله، در یه لحظه زندگی من سیاه شد. در اون شهر غریب تنها موندم. بعد از اون پیش آمد حالم خیلی بد شد. چند روز بستری شدم. دکتر بهم گفت وضع روحی من اگه به همین منوال بگذره بدتر میشه. تشویق کرد که مسافرت کنم. منم تصمیم گرفتم اول پیش شما بیام، بعدم برم شیراز پلوی پدر مادر. خوب کردی که پیش ما اومدی. انشالله در این مدت وضع مزاجی تو خوبتر میشه. غم و غصه که نتیجه نداره. چند روزی که توی منزل عموم زندگی میکنم. اونا از هر جهت وسایل راحتی و آسایش جسمی منو فراهم کردن، ولی هنوز همون تلاطم و ناراحتی روحی رو هم رو به بازی گرفته. سعی میکنم خودم رو مشغول کنم. کتاب‌های مختلفی برمیدارم، چند سطر میخونم، ولی بعدن تمام اون چرا که خوندم از یاد میبرم. سایه گذشته زندگی نیست که خوره رو هم رو سوهان میزن و از بین میبره. پروین جان چطوری؟ تو که بازم داری قصه میخوری؟ گوش کن، همین حالا عمو جونت تلفن کرد که امشب به هتل گل صحرا میری. شامو با هم میخوری، بهت خیلی خوش میگذره. پروین شما خیلی به من محبت. او نه پروین جان، این حرفا چیه؟ بلند شو، بلند شو، لباس سیار اصلا بیرون بیار. میخوام امشب خیلی خوشگل بشی. بلند شو. هتل خوبیه؟ من از این هتل خاطره خوبی دارم. مگه قبلا اینجا اومده بودی؟ آره، قبل از اینکه با محمود عروسی کنم، موقعی که با هم نامزد بودیم برای اولین دفعه اینجا اومدیم. حرف اون مرحوم نزن. این هتل منو به یاد میندازه. خب خود رو ناراحت نکن، ما اومدیم اینجا که گذشته ها رو فراموش کنیم. راستی بگو ببینم حاضری با من برخیزی؟ حالا که حوصله‌اش رو ندارم. دستمونم تو جیب پالتون مونده، برم بیارم. بیشینی، میگم گارسون بیاره. نه، خودم میارم. دفتر خیلی ناراحت، با این چیزا نمیشه خوشحالش کرد. دلم به حالش میسوزه، داره خودشو میخوره. آخره نگفتی، ما امشب مهمون تو این. میگم با این پولایی که تو امشب بردی تاستا برق بخوری، فهمیدی؟ خب بس دیگه، بس، هر چی دلتون میخواد بخوری. خانو به اینا مشروب بده. اما بچه رو بپاییم با عرق مفتی خودکشی نکنیم. آتر جمع باش، ما با عرق نمیمیدیم. بریز داریم براش بخوریم، بخوریم. یه وقتا آوازم میخونی؟ ای بابا دست به دلم نزد. آره منم شنیدم صدای خوبی داره. امشبم آواز مهمونه تویی. مثل این که خیلی سخت گفته نه. حالا بلنش که بریم، خودم ترتیبشو میدم. باشو. باشیم بریم. بره. پروین جان دستمال که آوردی؟ نه، تو پالتوم نبود، منزل جا گذاشتم. چرا ناراحت شدی؟ نه ناراحت نیستم.
اگه میخوای از اینجا بری. نه نه، یه دقیقه دیگه اینجا بشین. سون تحریف شد. یه میل دارین تشریف ببرین تو بار. نه متشکرم، میرم بیرون. سالون تعطیل شده، خبری از بچه ها نیست؟ پاس بریم بالا.
بخون. 150 تومان. یک کارت دیگه بده من. شما قربون دو کارت ثبتم بزن دستت نلرزه. ای مشروب لعنتی، عوضی گرفتی داشتم. آدم وقتی میخواد با مار کنه باید نجس باشه. وقتی کنف شدین ها. خب بسته دیگه. تو بخو. کارت. نوبت توه، باین بذار. شما خب حالا نوبت حاجیته. بانک خیلی کلم شده. بانک خوندم بده به من. بده بیاد. دستشو بخون. تو کارت نباشه. بده بیاد منگل. الله دیگه. دستشو بخون. چلا میکشم. جامعه داشتم و تدگیرون تموم میشه. سرت به سرت زیادی میکنه. دوستا میکشم اتون. با همین میکشم اتون. پول داری ها؟ نگرش برش بریم. یالا بچه را بیفتیم. یواش ببین کسی متوجه نشه.
معذرت میخوام آقا، مثل اینکه حالتون خوب نیست، داشتیم میافتدیم. چتونه؟ ناراحتین؟ شما کی هستین؟ از من چی میخواید؟ هیچ کس، یه آدم غریبه. فهمیدم، یه زن. اما درباره شکار تازه‌تون اشتباه کردین، چون نه پول داره نه قلب. خیلی بد قضاوت میکنید، چون من چیزی از شما نمیخوام. پس چی میگی؟ از اینجا برید. پس شما میخواین همینجا بمونی؟ نمیدونم، نمیدونم. منزلتون کجا؟ منزل منو برای چی میخوای؟ آخه حالتون خیلی بده، نمیتونم شما رو تنها بذارم. من سال هاست که اما نه تمام عمر تنها بذاری. شما میخواین از زندگی فرار کنی، اما یه مرد وایمیسه و وایمیسه اون مبارزه میکنه، چون همیشه آسمون تاریک نمیمونه. خب میفرمایین چیکار کنم؟
برید خونه تو. خونه؟ یا آلونک؟ هرچی باشه از اینجا بهتر. بیاد برید. بیاد من کمکتون میکنم. بلنشی. مرسی بابا. بفرم. چرا اینجوری نگاه میکنی؟ آه، از اینکه اینجا یه انسان زندگی میکنه تعجب میکنی؟ میتونین بشینی؟ بعد از همین حرفا با من چیکار داری؟ از من چی میخوایی؟ من از شما چیزی نمیخوام. اسمتون چیه؟ پروین. پروین خانم، پس منظورتون از اینکه با من اینجا اومدین چیه؟ شما تو هتل وضع غیرعادی داشتید. یعنی میخوام بگم دیوونه شده بودی. دیوونه؟ دیوونگی من چی بود؟ میخواستی خودکشی کنی. آه، به نظر شما خودکشی دیوونگیه؟ آره، خیلی ها اینجوری فکر میکنن. هوای اتاق خفه است. اگه سردتون نیست، پنجره رو باز. خواهش میکنم. شما حالتون خوب نیست، بهتره کمی استراحت کنید. اوه، از این حرفا گذشته. دیگه همه چیز برای من تموم شد. چی میگی؟ اصلا خودتون میفهمی چه حرفایی داریم میزنیم؟ هر کی حرفای خودشو خوب میفهمه. حرفای من که خیلی ساده. جدا میخوای خودکشی کنی؟ اون دیگه به خودم مربوطه. آخه دیوونگیه، دیوونگی من. شما خودتون گول میزنید. اصلا از من چی میخوای؟ من از همه چیز و همه کس بیزنم، حتی شما. آه.
چرا؟ شما که منو نمیشناسید. برای شما گریه نمیکنم. برای خودم گذشتم. پس اینجا برای گذشتتون اش بریزید. آره عکس منه، اما من یه همچین عکسی رو نداشتم. عکس شما نیست، عکس شوهرم. اون دیگه اینجا نیست، بیچاره توی حادثه اتومبیل مرد. تازه با هم عروسی کرده بودیم. فکر میکردم تمام خوشبختی های دنیا در وجود من و اون جمع شد، اما دیری نگذشت که اون از من گرفت. شباهت زیاد شما با شوهرم اونقدر زیاده که فکر میکنم خواب میبینم. پس برای اینکه با شوهرتون هم قیافه هستم به زنده بودنم علاقه دارید؟ حالا میفهمم من جیر خور سعادت و محبت یه نفر دیگه است. شما چرا مایوسانه فکر میکنید؟ آخه آدم باید دلیلی برای علاقمند شدن داشته باشه. ولی من به شما عشقی ندارم، اما دلم میخواد زنده بمونید تا بتونم نگاهتون کنم. این نهایت خوشبختی منه. خوشبختی شما به من چه ربطی داره؟ آخه وجود شما، ظاهر شما به من تسلی میده و اگه قرار بشه شما رو نبینم رنج میبرم. شما توقع بیجایی دارید. میخواییم به خاطر خوشبختی خودتون دیگری رو قربانی کنید. من نمیخوام نه شما نه هیچ کس دیگه تو کار زندگیم دخالت کنید. هر کاری که به صلاحم باشه میکنم. آخه شما از کشتن خودتون چه نتیجه میگیرید؟ همون نتیجه که از زندگی گرفتم. چه نتیجه ای؟ هیچ. میخوایم براتون یه آوازی بخونم؟ خیلی متشکر میشم. راستی شما منو یه آدم دیوونه حساب میکنی؟ نه شایدم درست فکر کنی. ابدا اینطور نیست. چرا اینطوره؟ کسی که تصمیم به خودکشی داره میخواد ساز بزنه و آواز بخونه، ولی من هر وقت میخوام گریه کنم و عقده‌هامو بشورم این کارو میکنم. همه رویان من آهنگم دون بشدی، یک شب من آشنانی. دریغ از آن زن زیبا، دریغ که در یه تارگی سویم بخانی. نمیگردد فراموشم شبی را، که چشمانم فروغ ها
بر آن گیسویت را لوده بدرو که چون صبح بهاری برگ بوری به سردی می گراید آتش من نسیمی می برد خاکستر من بمیرد خنده بر روی لبانم برای بوی مرد از بستر من گردد فراموشم شبی را که چشمانت فروغ آرزوری در آن گیسویت را لوده بدرو که چون صبح بهاری رنگ و بوری به سردی می گراید آتش من نسیمی می برد خاکستر من بمیرد خنده بر روی لبانم برایت بوی من از بستر من دیگه باید خفه بشه دیگه انگشتای من روی سیمای اون چی میخوان بگی؟ من به کمک شما احتیاج دارم یعنی به زنده بودن شما به خاطر یه زن ناشناس اول بذاریم با خاطر دلخوش باشه شما راجع به این موضوع بیش از اندازه صحبت بکنی اصلا میدونی چیه من نمیخوام خودکشی کنم میتونم شما رو ببینم بیرونم میکنی؟ نه یعنی به حرفای من توجه میکردین میفهمیدین که آدم بدبختری هم وجود داره به من و خودتون رحم کنید چرا بی جهت حرفای منو نشنیده میگیره شب بخیر شما قبل از اینکه خودتون رو بکشین روحتون رو کشتین حالا که اینطور شد پس یه خواهش کوچیک منو قبول کنید به من اجازه بدین فقط فردا شما رو ببینم باور کنید فقط فردا دیگه مزاحمتون نمیشم موافقین شب بخیر خانم گوش کنید بله چی میگی چی میخواستیم بگیم با فردا شما موافق خیلی متشکرم باور کنید خوشحالم کردی فردا ساعت 9 در قسمت مرکزی پارسی شهر شما رو ملاقات میکنم موافقی؟ برای من فرقی نمی کنه
قول بدین که فراموش نکنه. قول میدم، دیگه اصرار نکن. نه اصرار نمی کنم، مزاحمتون نمیشم، استراحت کنید. خدافظ. خدافظ. از دیشب تا حالا با خیال اون زندگی میکنم. واقعا عجیبه. الان به ملاقاتش میرم، به ملاقات مردی که فقط شباهت ظاهری به شوهرم داره. مردم مثل من تو زندگی خیلی بدبخته. دلم میخواد نجاتش بدم، به زندگی امیدوارش کنم. ولی مثل اینکه نیومده. قلبم ضربان عجیبی پیدا کرده. اصلا چطور برگردم؟ ولی نه، شاید اومده باشه. گوشو کنار باغو نگاه میکنم، هر کسی به کاری مشغوله. وجود خودم از یاد بردم. حتما قیافم مثل آدم های منگ و دیوونه شده. آخه دیشب میخواد خودشو بکشه. آیا تصمیمش منصرف شده؟ نمیدونم، شایدم الان تو این دنیا نباشه. کاش اصلا به او برخورد نمیکرد. در اون صورت اندوه هم کمتر بود. اصلا چرا دیشب پیشش نموندم؟ اون مثل یک جرقه در زندگی من درخشید، ولی من در روشنای این جرقه فقط سایه خودم رو دیدم. بهتر برگردم. اما نه، سلام. فکر میکردم نایمدی. حالتون بهتر شد؟ بهترم. از شب تا حالا همش به فکر شما بودم. بشینید. دیشب حرفای عجیبی میزدی. خب بگید ببینم، از تصمیم خودتون منصرف شدی؟ من سر تصمیم خودم باقیم. چی میگی؟ هنوز اون فکرهای وحشتناک از کلتون بیرون نکردین؟ اگه حالا نخوام بالاخره یه وقت مجبور میشم. یه موقع آدم به تنگ میاد و دیگه هیچ کاری نمیشه کرد. من اطمینان دارم که یه قمارباز وقتی همه چیزشو باخت جونش هم میبازه. شما که میدونین قمار بلای جونتونه، دیگه دست بکشید. میشه قمار رو فراموش کنید. این یه نصیحت بیشتر نیست، تا حالا صد بار شنیدم. ولی وقتی قمار با زندگی آدم مخلوط شد چه میشه کرد؟ به هر حال بیشتر از این نمیخوام سرتون رو درد بیارم. با من چی کار داری؟ همونطور که دیشب قول دادین میتونم امروز با شما باشم، چون از دیدن ظاهر شما لذت میبرم. برای اینکه گذشته هام به یادم میاد، درست مثل این که هیچ اتفاقی نیفتاده. خانم من از حرفای شما چیزی سردر نمیارم. مثل این که حرفتون رو تموم کنیم. مثل این که چی؟ با همه این حرفا ازتون خواهش میکنم که امروز با هم باشیم. گرچه برای شما مهم نیست، ولی من دلم میخواد که حتما دعوت منو قبول کنی. حتی میزنیم چرا این کارو میخوام بکنم. معلوم میشه به شوهرتون خیلی علاقه داشتی. حیفش. معمولا آدمای خوب زود از بین میرن. حتی میزنیم چرا این کارو میخوام بکنم. او رو با خودم به پیست آبلی بردم. یکی از روزهای معمولی بود. در پیست جز من و او کس دیگه ای نبود. دنیای جدیدی برای ما شروع شد. تمام غمهای گذشتم گم شدن. اون با من به زندگی بازگشت. اصلا به کلی تغییر کرد.
افکار بدبینی و یکاورش رو از دست داد. تنها دنیایی برای ما موند که زیر نور آفتاب می درخشید. اگه نگرفته بودم از رفته بودی اون چه تقصیر تو بود. اگه منو نمی گرفته خودم وای می سادم. خب حالا بلند شو یک کم به من یاد بده. پس بریم اون بالا. بریم. دست برم. موازه پاش نیفتی سربالایی زیاده ها. نه ترس دست رو گرفتم. نه دیگه بیشتر از این نمیشه بالا رفت میافتیم. یکم دیگه بریم اون بالا. آره بریم گرم شیم. یه چیز داغم بخوریم. گارسون بالا قربان دو تو کن یک بده به ما. در قربان. آه پیانو بلنش بریم یه آهنگی برات بزنم. موافقی؟ آره آره بسیم. پروین یاد ندارم هیچ روزی اینقدر سرحال باشم. نمیدونم وجود تو چطور در من تاثیر کرده. حس میکنم از همه خوشم میاد، به همه خوشبینم، دنیا قشنگه. درسته زندگی اینه، یه وقت رونق داره یه وقتم سیاه و مرده است. پس گوش کن تا یه قصه تلخی از زندگیم برات تعریف کنم. بیدارم به سر گذاشتم، بگذارم کتاب میرم تا از روی زمان سیرم. دیگر از تو هم گذاشتم، بیدارم به سر گذاشتم، بگذارم کتاب میرم تا از روی زمان سیرم. چون شمی آبم کن بزن به جان شردم، یک امشب مستابم کن که در آغوشار گذرم. من باره غم تو بودم، از دوشت دیگر گذشتم، از چشم تو ای دریغا چون خواب سحر گذشتم. چون شمی آبم کن بزن به جان شررم،
یک امشب مستم کن خوابم کن که در آغوش تو ز دنیا در گذرم من باره غم تو بودم از دوشت دیگر گذشتم از چشم تو ای دریغا چون خواب سر گذشتم چشم تو ای دریغا چون خواب سحر گذشتم اشک از دیده‌ات میفشان گر دیدی که در من اگه فراموشی نبود بدم چی کار میتونست بکنم منم فراموشی رو شناختم گذشته از زندگی من ترک من فقط به آینده فکر میکردم آینده که برای من تابناک سعید میز قمار رو ترک گفت و با هم به گردش و تفریح میرفت واقعا به اون علاقمند شده بودم و هر روز تو میز دست بیشتر دوستش میداشتم اکثر اوقات ما با هم میزد میگن غم انسانها رو به هم نزدیک میکنه اون سه عجیبی ما رو به هم نزدیک میکرد انگار به زندگی اولی هم برگشته بودن مثل سابق یه هیچ اتفاقی برای من نیفتاده بود وقتی که حرف میزد و یا اینکه با تارهای موی من بازی میکرد تو چشماش خیره میشدم چشمایی که برای من زندگی بود اما همیشه اما در زندگی انسان نقش بزرگی رو بازی میکنه اما من میترسیدم ترسی مبهم قلب کوچیک منو میلرزید وحشت داشتم از اون روز که او رو از دست بدم دلم میخواد که دیگه هیچی نگم برای همیشه ساکت باشم ولی چه کنم دارم حس میکنم که دیگه اون مرد قمارباز گذشته نیست خیلی مشکلی که آدم بتونه خودشو عوض کنه من هیچ وقت فکر نمیکردم که بتونم یه روزی بدون قمار زندگی کنم این آرزوی من بود خیلی کوشش کردم که بتونم تو رو از این راه برگردونم راستی من تا حالا ازت نپرسیدم که چطور شد قمارباز حرفه‌ای شدی مگه برات جالبه؟ اوه خیلی خیلی مسخره است زندگی سیاه من با یه ضربه هولناک شروع شد اگه موافقی یکم بیرون قدم بزنی بقیه حرفاتو بزن درست یادم میاد 18 سال پیش بود که تو امتحان مدرسه موفق شده بودم اون وقت پدرم در قید حیات نبود عموم به پاس تشویق منو به یه مسابقه استوانی بود و برای منم یه بلیط مسابقه خرید یه تصادف کوچیک در زندگی من تحول بزرگی به وجود بلیت من برنده شد
500 تومان پول بدون هیچ زحمتی به دستم اومد. این اولین باری بود که پول ما زیر دندونم مد. آره قمار شد. از منزل تا قهوه خونه سر کوچه و از اونجا تا مجالس شبونه قمار. دیگه شب و روز به تنها چیزی که فکر میکردم ورق قمار بود. قمار زندگی من شد. تحصیلم نیمه تموم موند. دنبال شغلی هم نرفتم. چند سال گذشت، زندگی من به همین منوال سپری شد. یه وقت فهمیدم که همه چیز خودم از دست دادم. همه فامیل از من روگردون شدن. در این وقت بود که یه تصمیم نهایی گرفتم و برای این منظور دست به عمل ناپسند زدم. گردن بند خالمو که جواهر نشون قیمتی بود دزدیدم. دزدیدی؟ برای چی این کار کردی؟ ناراحت نشین، من یه آدم دزد نیستم. احتیاج به قمار منو وادار کرد. گردن بند رو 3000 تومان گیرو گذاشتم و با پولش به این شهر اومدم تا در یه قمار بزرگ شرکت کنم. قماری که سرنوشت من یادی به دستم اومد به شهر خودم برگردم و گردن بند و از گرو در بیارم و سر جاش بذارم. و اگه باختم خودکشی کنم. شما موقعی با من روبرو شدین که باخته بودم. داستان جالبیه نه؟ بیشتر به یه تراژدی شده. ولی گوش کنید، من میخوام یه کاری برای شما انجام بدم. به شرطی که به حرفام گوش بدی. من مرهون شما هستم. نمیخوام این حرفا رو بزنی. من میخوام که به شهر خودتون برگردی. چی میگی؟ من با افتضاحی که به خاطر گردن بند به پر شده چطور میتونم به شهر خودمون برگردم؟ گوش کنین تا حرفمو تموم کنم. من چون حس میکنم که بیشتر از این نمیتونم با شما به سر ببرم و شما نمیتونین به تنهایی در این شهر زندگی آرومی داشته باشین، تصمیم گرفتم 5000 تومان به عنوان قرض به شما بدم. شما با این پول میتونین گردن بند از گرو در بیارین و در همونجا پیش فامیلیتون زندگی آروم داشته باشین. آخه من چطور میتونم این پولو قبول کنم؟ شما قول دادین که به حرفام گوش کنین. بگیرین به عنوان قرض میدم. فردا صبح با اولین قطار که ساعت 9 حرکت میکنه برید. من برای بدرقتون میام. آخه نداره. فقط به شرطی که به من قول بدین برای همیشه قمار رو فراموش کنید. قول میدم. اما دیگه راجع به این موضوع صحبت نکنید. بلند شین همین الان برای خریدن بلیط به ایستگاه برید. عجله کنید. محبت شما رو تا ابد فراموش نمیکنم. برای دوستان میتونم تعریف کنم که چند روز با یه فرشته زندگی کردم. فرشته‌ای که همیشه برام عزیز. برات نامه می‌نویسم. تو ایستگاه قطار منتظرت میمونم. خدا نگهدار.
امروز سعید این شهر رو ترک کنه. اون به شهر دیار خودش برمیگرده. اون میره و شاید هرگز ما موفق به دیدار هم نشه. تنها خاطرش برای من باقی میمونه. اما راستی با خاطره که نمیشه زندگی کرد. پس تکلیف من چی میشه؟ هیچ. یه مش رنج و عذاب روحی. آخه من دیگه به تنگ اومدم. دارم دیوونه میشم. تا کی باید با این کابوس لعنتی دست و پنجه نرم کنم؟ تا کی باید مثل آدمای مالی خولیایی تو این چهار دیواری زندگی دست و پا بزنم؟ آخه منم آدمم، منم احساس دارم. از این کابوس سیاه فرار میکنم. خیلی تون مثل باد. همین الان منم به اسکا میرم. به سعید میگم منم با تو میام. میام تا همیشه با هم خوشبخت باشیم. آه شما اینجا هستین؟ بر اینجا چتی؟ چه ناراحتی؟ هیچی. پوری جون حوصله‌ام سر رفت. دیگه نمیتونم تو این شهر بمونم. همین امروز میخوام برم. چی میگی؟ کجا میخوای بری؟ باید برم. دیگه نمیتونم بیشتر از این اینجا بمونم. آخه چرا امروز؟ فردا برو. نه دیگه اصرار نکنید. براتون نامه مینویسم. حالا چه عجله‌ای داری؟ امروز جمعه است. درست جمعه گذشته بود که به تهران اومدم. من یه هفته تمام شما زحمت دادم. شما خیلی به من محبت کردین پوری جون. این چه حرفیه؟ آدمو جونم خدافیزی کن. بذار منم لباس هم بپوشم تا ایسکا همراهت بیام. نه پوری جونم، راضی به زحمتتون نیستم. دیگه دیر شده. آخه اینطوری که خیلی بد میشه. خب من رفتم. خدافظ. قربونت. پروین جان یادت نره نامه بنویسی. چشم، حتما مینویسم. خدا نگهدار. کجا خانم؟ راحت. Thank you.
تمام خوابهای طلایی که برای زندگی آینده دیده بودم با یه حادثه کوچیک و مسخره نقش برآمده بود. قبل از اینکه به ایستگاه برسم قطار حرکت کرد و سعید منو با خودش برد. حتی نتونستم برای آخرین بار صورت او رو از دریچه قطار ببینم. گاهی زندگی اونقدر ظالم و ستمگر میشه که آدم میخواد فریاد بکشه، داد بزنه. بله، موندن تو این شهر دیگه برای من غیر ممکن شده بود. تصمیم گرفتم بلافاصله یه بلیط برای مقصد نامعلومی بخرم و به شهر دیگه‌ای که خودم نمیدونم کجاست برم. چون قطار بعدی در همون زمان حرکت نمی‌کرد و 2 ساعت وقت باقی بود، تصمیم گرفتم چمدونمو به باگاژ تحویل بدم و خودم به هتلی که برای اولین بار سعید رو دیده بودم برم تا محفلی که من و سعید رو به هم پیوند داده بود ببینم و وداع کنم. بی اراده به سوی هتل حرکت کردم. بازم قمار؟ نوبت شماست. کارت. با تو هستم. خیلی مسخره. حتما منو نمیشناسی نه؟ چرا جواب نمیدی؟ خجالت میکشی؟ مگه نبودی که به من قول دادی؟ اون وقتم با همین چشمات نگام کردی. روزگار تو، زندگی تو، خودتو قمار سیاه کرده. تو قسم خوردی، قول دادی. میگن حرف مرد یکیه. قمار بازا چی؟ چرا اومدی اینجا؟ مثل اینکه فکر نمی کردم دوباره به لجندار گذشته برگردی. تو از اول میدونستی که من تو لجند زندگی میکنم. چرا میدونستم؟ ولی خیال میکردم میتونم بیرونت بکشم. نه نمیخوام. نمیخوام بیرون بیام. حالا فهمیدی؟ آخه من به خاطر تو خیلی زجر کشیدم. چه زجری؟ حالا فهمیدم. حتما اومدی اینجا پولاتو پس بگیری. بهت پس میدم. بگیر. دیگه نمیخوامشون. بگیر. پس چرا وایسادی؟ من نیومدم پولامو به هم پس بگیری. من میدونم این کاغذ پاره ها اصلا ارزشی نداره. همیشه مثل زنای هر جایی تو بغل یه نفر مچاله میشه. ولی تو نباید زندگی تو سر این میزای قمار هدر بدی. گوش کن، بازم میتونی برگردی، چون مثل سابق دوست دارم. دیگه این دنیا هیچ تغییری نکرده. خوشید مثل گذشته روشن و پاکی. تو چرا نمیخوای به زندگی خودت برگردی؟ اصلا دیگه نمیخواد نوحه بخونی. حرفای روحانی خستم کرده. برو بیرون ولم کن. بذار به حال خودم ببینم. برو. Thank you.
من دیگه اصلا بازی نمی‌کنم. تاکسی ببینم این خانم کجاست؟ با تاکسی رفتن راه آهن. Thank you.
منم پروین تو سعید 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 چرا هستی شدی من تنها شدم خانم بلند غم من صحرای بی انتهایی است که پایانی نداره. حالا من کجا میرم؟ به چه امیدی؟ به چه عشقی؟ برای کی؟ نمیدونم. غم سایه داغی است که وجودم رو آتش میزنه و خاکستر میکنه.